والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. وأخرج أبو الشيخ ابن جرير وابن أبي حاتم بن إسحاق رضي الله عنه قال: ذكروا أن في رحلك في تلك الليالي وأن الملك الريان زوج يوسف عليه السلام امرأته راعيلا، فقال لها حين أدخلت عليه: أليس هذا خيرا مما كنت تريدين؟ فقال: أيها الصديق لا تلومني إلى آخره. وأخرج أبو الشيخ عن زيد بن أسلم أن يوسف عليه السلام تزوج امرأة العزيز فوجدها بكرا وكان زوجها عنينا. مسألة دوم در بحث امروزی ما مسئله نکاح حضرت یوسف علیه السلام با بیبی زلیخا. دوستا این مسئله است که مسئله با امور شریعت تعلق ندارد. مسئله تاریخی است، با تاریخ تعلق دارد که آیا نکاح حضرت یوسف با زلیخا شده و یا خیر. لایق ازی نبود که قدر برش دهی طلاق شود و تحقیق شود تا که عام مردم مشوش شود و در بین اختلافات بیاید و حتی که در مسئله باعث ازی شود که یکی دیگر بعد رد و خفدانی با بیان بیاید. خب بعضی دوستا یگان جای این مسئله را زیر بحث گرفته و بی تحقیق پیش رفتن، بدون معلومات کافی، بدون تحقیق پیش رفتن و گپ نیمکله در راه ماندن. این مسئله را مناسب دیدیم که مسئله بحث شود تا که باعث اطمینان مسلمانان شود. مسئله بعض مردم به این دامن زدن که نکاح حضرت یوسف و زلیخا ثابت نیست و زلیخا یک فاحشه قرآنی گفتند. فاحشه قرآنی. ما همیشه گفتیم که ببین این مسئله است که نه در قبرستان پرسان میشه، نه در قیامت در حشرستان پرسان میشه. ضرورت چیست که مسئله را زیر بحث میگیرین و اونی قدر مسئله را گرم میکنین، نه کدام حکم شریعت به این مبنی است، نه کدام تعلق کدام مسئله به این. چی ضرورت است که قدری را گرم میکنین؟ حتی جوانا را یک قدر جرأت میدین که و سر و صدای فاحشه و دگه بیادبی بکنن در حق فامیل یک پیامبر. ما گفتم که مسئله تاریخی است، به تاریخ تعلق داره و مسئله شرعی نیست که در قرآن در احادیث این زیر بحث شده باشد و در این بحث آمده باشد. پس از همین خاطر نظر و مسلکی اکثر مفسرین، اگر اجماع مفسرین بگویم هم به جای نیست، اجماع تمام مفسرین به این منعقد شده که نکاح حضرت یوسف و زلیخا صورت گرفته و توبه زلیخا هم ثابت هست به نزد مفسرین. اما این روایت تاریخی به نزد محدثین قابل حجت نیست. چرا این مسئله تاریخی است؟ مسئله حدیث نیست که تو در
جزئیه یک حدیث بخواهی که برای ما حدیث پیامبر علیه السلام را پیش کنیم مثل غیر مقلدین واره و در هر مسئله و در هر جزئیه فقهی میگن یک آیه و یا یک حدیث برای ما پیش کنیم. اینه که خود مقلدم بگویم باز در هر جزئیه بگویم که یک حدیث برای ما صریح صحیح پیش کنیم. اینطور باشه میلیون ها مسائل است که باز کس جواب هم داده نمیتانه که ما ازش سوال بکنیم. به هر حال مسئله تاریخی است، تفسیری است. گفتم که فیصله اجماعی مفسرین است. 260 یا 250 یا تقریبا 265 تفاسیر ایرا قبول کردن که 265 تفاسیر همه شان ایرا قبول کردن و ایرا نوشته کردن، تایید کردن که نکاح یوسف علیه السلام با زلیخا صورت گرفته و شده. این تاریخی روایت قبول کردن. حال در قدم اول ما گفتم که این روایت تاریخی است، مسئله به تاریخ تعلق دارد که نکاح شده یا نشده، نکاح شده یا نشده. تو از ادله شریعت اگر دلیل میخواهی مجبور استی که اولی را ثابت کنی که مسئله شرعی است که دلیل هم از شریعت میخواهی، از ادله شرع. 4 ادله داریم. به هر حال مسئله تاریخی است. ما ثابت میکنیم از روی تاریخ، از تفاسیر که نکاح صورت گرفته، نکاح صورت گرفته. ما 265 تفاسیر حواله داده میتانیم، نشان داده میتانیم. چند تفاسیر؟ 265 تفاسیر. از مقابل ما میخواهیم که فقط یک 2 تفسیر پیش کنیم. چند تفسیر؟ 2 تفسیر. ما 265 تفسیر پیش میکنیم. چقدر؟ 2 تفسیر کسی پیش کنیم. تنها گفته باشید که فاحشه قرآنی است. یک مسئله. دومی که کدام آیه هایی که در حق اینها در سوره یوسف در واقع آمده که از طرف زلیخا مطالبه زنا شده یا حیث لک یا لقد همت به و هم بها، ما از یک شم انکار نمی کنیم. به کلش ما عقیده داریم. انکار از یک آیه قرآن ما کفر میدانیم. ما کلش میگیم که بالکل درست است. بسر و چشم. مسئله نزاع، مسئله ما اینجاست که وقتی که یوسف علیه السلام از بندیخانه از محبس میبراید، در این وقت آیا نکاح اینها شده یا نشده؟ در این وقت بعد از این حرکات که شده در مابین، در آخر باز نکاح اینها صورت گرفته یا نگرفته، توبه از این ثابت شده یا نشده. حتی ما انشاءالله پیش بات کردیم که تا این حد الفاظ از دهن بی بی زلیخا که الحمدلله الذي جعل الملوك عبيدا بالطاعة وجعل العبيد ملوكا جعل العبيد ملوكا بالطاعة وجعل الملوك عبيدا بالمعصية. حمد است بذاتی که غلام و یک بندی را با برکت طاعت و بادشاهی رسان مثل یوسف علیه السلام، و حمد است بر ذاتی که با معصیت و با گناه یک بادشاه را با کجا رسان؟ با غلامی رسان مثل خودش ولی. این کلمات است که از این توبه معلوم میشه. الحمدلله این کافر تو میگه هرگز نی. الحمدلله حمدلله را تا میگه. این کلمات پشیمانی است. انشاءالله در روایت تفصیلی خواهد آمد. فقط در این وقت که بعد از برآمدن یوسف علیه السلام از بندیخانه و فوت شدن عزیز مصر شوهر زلیخا، در این وقت بعد نکاح اینها ثابت شده یا نشده؟ وقتی که نکاح شما ثابت کردیم
द हदीस में है कि अल इस्लाम यहदिमु बिमा क़ब्लहु मा काना क़ब्लहु। इस्लाम वक्त के कस इस्लाम कबूल में कुना तौबा में कुना قبل از اسلام کدام گناهایی که کرده باشد او از بین میره، هدر میشه، او معاف میشه. التائب من الذنب کمن لا ذنب له، او گناه عفو میشه از سبب توبه. حال ما حاضر هستیم که نکاح یوسف علیه السلام ثابت بکنیم. چند تفاسیر از 265 تفسیر، از 265 تفسیر را ما ثابت میکنیم انشاءالله. نمبر 1 استدلال اول ما از تفسیر معارف القرآن از مفتی محمد شفیع رحمت الله علیه، جلد 5 صفحه 7. تفسیر است که از علمای دیوبند، علمای عصر همه با اتفاق و با اعتماد همه به این قول میکنن یک شخصیت عالم و شخصیت با اعتماد و شخصیت بسیار عالی هست. این میفرماید در صفحه 7 میگه ځینو مفسرینو لیکلی دي چې په دغه زمانه کې د زلیخی بیبي د خاوند تدفیر انتقال وفات وشو، نو بادشاہ هغې لره حضرت یوسف علیه السلام ته په نکاح ورکړه. دغه وخت ورته یوسف علیه السلام وفرمایل چې آیا دا صورت د هغې نه ښه نه دی چې تا لومړی غوښتلی و زلیخی بیبي د خپل قصور او اقرار وکړو او خپل عذر یې بیان کړو. الله تعالی په ډېر عزت او شان سره د هغې مراد پوره کړو او ښه په مزو کې عمر تیر شو. د تاریخي روایتونو مطابق 2 هلکان هم پیدا شو چې نمونه یې افرایم او منشا و. این میگه بعد از نکاح کردن خوب زندگی خوب تیر شد در بینشان و 2 بچه‌ام پیدا شدن و یک دختر افرایم و میشا و دختر به نام بیبی رحمت. پیر باز حضرت ایوب علیه السلام به نکاح میگیرد. این معارف القرآن بود. این حواله دادا به تفسیر قرطبی، این حواله به تفسیر قرطبی میتا و به تفسیر مظهری، به 2 تفاسیر حواله میتا، تفسیر قرطبی و تفسیر مظهری. تفسیر قرطبی جلد 9 صفحه 185، جلد 9 صفحه 185 در تحت زمین آیه کریمه وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ. إِمَّا ثُمَّ مَاتَ إِتْفِيرُ فَزَوَّجَهُ الْوَلِيدُ بِزَوْجَةِ إِتْفِيرَ رَاعِلًا فَدَخَلَ بِهَا يُوسُفُ. شب اول کی دخول کرد فجاء فوجد عذراء بكرا معزول وولدت له ولدين. الزلیخا ولدا پیدا شد افراطیم من شام ابن یوسف. ومن زعم انها زلیخاء قال لم يتزوجها یوسف وانها لما رأته في مركبه بكت ثم قالت الحمد لله الذي جعل الملوك عبيدا بالمعصية. یہ وہ حالت رکھے پیش اشارہ کردم در رائے استاد اسمی بنکی یوسف علیہ السلام نظراتیر نشا گریہ کا باز گفت کہ الحمدللہ الذي حمد اسفل ذاتی کی جعل الملوک عبیدا بالمعصیہ. بادشاہارا غلام گشتان بگنا والحمدللہ الذي جعل العبید بالطاعت ملوکا. وحمد اسفل ذاتی کی غلاما بسبب طاعت بادشاہ گشتان فسمها الیہ فکانت من عیالی حتی ماتت عنده. یہ از عیالی ازو شد نکاح شد تاو کی از تفانی ازو بس فوت کردن. سوم تفسیر مظهری از تفسیر مظهری تفسیر مظهری از قاضی سلام اللہ پانی پتی رحمہ اللہ جلد 5 صفحه 174، جلد 5 صفحه 174. إمجا وخرج ابن جرير وابن أبي حاتم ابن إسحاق قال فرمائن ذكروا أن خطفير هلك في تلك الليالي
قطفیر دمی شبها فوت کرد فزوج الملك بنکاح داد بادشاہ یوسف علیہ السلام را زلیخا امرأة قطفیر زنی قطفیر فلما دخل علیها قال أليس هذا خيرا هرگاه که شب زفاف شد بزلیخا میگه أليس هذا خيرا ای امی که بطور نکاح عروسی شدنی خوب نبود مما كنت تريدين ازو حالتی که تو اراده داشتی فقالت بی زلیخا برشمیگا ایوها الصدیق لا تلومنی امر ملامت نکن فإني كنت امرأة كما ترى حسنا وجمالا میں اکثری استم کہ تمہیں بینی از لحاظ جمال و حسن ناعمتا كما ترى في ملك ودنيا پر نعمت وكان صاحب لا يأكل النساء وشوهر ما عنين بود بزن نزدیک شده نمیتانست وكنت كما جعلك الله في حسنك وهيئتك وخذتم شركم جوانس الله برشركم حسن دادا فغلبتني نفسي على ما رأيت بس نفس ما غلبها خو بعد از یوسف علیہ السلام وجدها یوسف عذراء اور معذور دانست فاصابها بأو نکاکت فولدت له رجلين افرائیم و میثار دو بچه پیدا شدن از امیر زلیخا دگر تفسیر طبری جامع البیان تعویل القرآن از امام طبری جلد 8 صفحه 6 دای جام میگا کہ وکذالک مکننا لیوسف فی الارض یتبوأ منها حيث يشاء قال فذكر لي والله أعلم أن إكفير هلك في تلك الليالي وأن الملك الريان ابن الوليد زوج يوسف امرأة إكفير راعلة وأنها حين دخلت عليه قال أليس هذا خير مما كنت تريدين أي زهالة سابقة خبنس قال إبرش ميغا فيزعمون أنها قالت إبرش كفكي أيها الصديق لا تلومني فإني كنت امرأة كما ترى حسنا وجمالا ناعمة في ملك ودنيا وكان صاحبي لا يأتي النساء وكنت كما جعلك الله في حسنك وهيئتك فغلبتني نفسي على ما رأيت فيزعمون أنه وجدها عذراء فأصابها فولدت له رجلين دو بچه پیدا شدن افراسیم ابن یوسف و میشا ابن یوسف تفسیر ابن کثیر پنجم تفسیر ابن کثیر مشهور تفسیر است جلد 2 صفحه 482 یام کا تیم ہے کلمہ کہ وکذالک مکننا لیوسف فی الارض جنوشتم کنکن اکفیرا حلقا فی تلک اللیالی دامي شبها إكفير هلاك شد وأن الملك الريان ابن الوليد زوج يوسف امرأة إكفير راعلة إلى برش بني كادات وأن حين دخلت عليه قال وقت کی داخل شد برش میں يوسف عليه السلام أليس هذا خيرا مما كنت تريدين قال فيزعمون أنها قالت أيها الصديق لا تلومني فإني كنت امرأة كما ترى حسناء جميلة ناعمة في ملك ودنيا وكان صاحبه لا يأتي النساء وكنت كما جعلك الله في حسنك وهيئتك على ما رأيت فيزعمون أنه وجدها عذراء فأصابها فولدت له رجلين إفرايم بن يوسف وميشا بن يوسف وولد لإفرايم النون بعد إفرايم بچه نون پیدا شد نون نظرت نون والد يوشع بن نون يو بدل يوشع بن نون عليه السلام ورحمة امرأة أيوب عليه السلام وبيبي رحمة إبازني حضرت أيوب عليه السلام كرام إجرام وقال الفضيل بن عياض بمني ألفاظ التوبة كلش وقفت امرأة العزيز ابن كثير وقفت امرأة العزيز على ظهر الطريق سنرى إسقاط زليخا حتى مر يوسف تاكي دير حضرت يوسف گذشت فقالت إيقف الحمد لله الذي جعل العبيد ملوكا بطاعته والملوك عبيدا بمعصيته. إيه ألفاظ التوبة ألفاظ پشیمانیست. ششم تفسیر کبیر مفاتیح الغیب تفسیر کبیر ابن کثیر بود تفسیر کبیر از امام رازی رحمه الله
मफातिहुल गैब जिल्द 7 सफ़े 474 अलमसअलतु सानिया روي أن الملك توجه وأخرج خاتم الملك وجعله في إصبعه وقلد بسيفه ووضع له سريرا من ذهب مكللا بالدر والياقوت فقال يوسف عليه السلام أما السرير فأشد به ملكك وأما الخاتم فأدبر به أمرك وأما التاج فليس من لباسي ولا لباس آبائي وجلس على السرير ودانت له القوم وعزل الملك تكفير زوج المرأة المعلومة وما تبعد ذلك मतलब मदीजब वज़व्वजहु الملك امرأته बलिकात बादशाह रय्यान इब्न वलीद इज़नरा बहज़रत यूसुफ फलम्मा दखल अलैहा क़ाल बरशमेगा अलैसा हाज़ा खैरन मिम्मा तलबती ज़ुलैखा ज़िकदौ साबिक़ खूब नबूद साबिक़ की खुदा मामल मुतालबा दाश्त जज़ु कदी खूब नीस फवजद आज़रा उरा माज़ूर दानिस फवलदत लो वलदैनी दो बच्चा पैदा शुदा रजी निकाय फ़ुराइन व मीशा व क़ाम अल-अदल बिमिस्र व अहब्बतहु الرجال والنساء وأسلم على يد الملك كثير من الناس وباع من أهل مصر في سنين قات الطعام بالدراهم والدنانير في السنة الأولى ثم بالقلابة في تفسير كبير در منصور تفسير در منصور في التفسير بالمعصور از امام جلال الملة والدين امام عبد الرحمن السيوطي رحمه الله ये रिवायत में आवरत وأخرج ابن أبي حاتم عن الفضيل بن عياض رضي الله عنه قال وقفت امرأة العزيز استاد شدن زن عزيز يعني بزليخا استاد شد على زهد الطريق سررام حتى مر يوسف عليه السلام تاكي تیر شد یوسف علیہ السلام فقالت قلت الحمد لله الذي جعل العبيد ملوكا بطاعته وجعل العبيد ملوكا بمعصيته روایت دوم واخرج ابن جرير وابن ابي حاتم عن ابن اسحاق رضي الله عنه قال ذكروا ان الاثيرا هلك في تلك الليالي وان الملك الريان زوج يوسف عليه السلام امرته راعيلا فقال لها حين وادخلت عليه أليس هذا خيرا مما كنت تريدين فقالت أيها الصديق لا تلومني فإني كنت امرأة كما ترى حسنا حسناء جملاء ناعمة في ملك ودنيا وكان صاحبي الآيات النساء وكنت كما جعلك الله في حسنك وهيئتك فغلبتني نفسي على ما رأيت فيزعمون أنه وجدها عذراء فأصابها فولدت له رجلين بهرحال روایات زیاد داریم خوب ببینید کلش نشانی شده ای روایت کل روایات نشانی شده خوب پریمان گفتم که تفاسیر خوب پریمان در 265 تفاسیر کل مفسرین را تایید میکنند که نکاح حضرت یوسف با زلیخا صورت گرفته بعض هم گفتم که همون روایت هایی که یا همون دلایلی که بعض مردم از آیها استدلال میکنن از اون استدلالشان تام نیست ایرا فاحشه اگر میگین فاحشه این فحش کرده قصد زنا کرده بود با یوسف علیه السلام درست است؟ علی فاحشه بود در صورت دیمی بود که زنا شده باشه زنا به صورت نگرفته یا صورت گرفته؟ نگرفته زنا صورت نگرفته मैं एक मिसाल میگم ببین در حدیث بخاری में حدیث بخاری یک مومن مسلمان اراده عمل نیک میکند فورا به توسط فرشته یک نیکی به ریزی نوشته میشه یک نیکی وقتی که انجام میده یک بر 10 یک بر 20 یک بر 50 مراتب اخلاصش و اما اگر یک کسی اراده گناه میکنه برای گناه نوشته نمیشه اراده چی میکنه؟ برای گناه نوشته نمیشه تا که گناه انجام نداده باشه علی ازی که گناه انجام داده نشده درست است؟ یک مثال یک کسی در ماه مبارک رمضان خوب دلش میشه که آب بخوره خوب تشنه است چی بخوره؟ آب بخوره یخچال باز کرد کلکی بند کرد دروازه را بند کرد پرده را کش کرد
خو دلش قصدش شد که آب بخوره خو نخورد، یا یک اندوال و رفیقش نماندونه که آب بخوره، از دستش گرفت با زور و رشان که خورده نمیکنی آب. این روزخور گفته میکنی؟ روزه خو نخورده. اگر تو میگی روزخور از قصد گناه کرده بود، خیسریتی باز قضایی هست، یعنی از کفاره قضایی داره نداره. این شکل اینجا زلیخا قصد گناه کرده و گناه صورت نگرفته، زنا به صورت نگرفته. باز هم هر چیزی که بود اوجا با الفاظ توبه آمده. الحمدلله نام کیست الله؟ توبه میکنه. پشیمانی توبه چی را میگه؟ همین پشیمانی است. حمد است بر ذاتی که غلاما را بادشاہ میگردانه و بادشاہ را غلام میگردانه. الفاظ توبه و پشیمانی است. این تفاصیل 265 تفاصیل داره. اگر مقابل کسی میگه که روایت اسرائیلی است، ما برش میگم که ببین روایت اسرائیلی اصول تفسیر میگه که 3 نواست. یکی آن روایات اسرائیلی است که تاییدش در قرآن در حدیث آمده باشد، تایید از روایت آمده باشد، این قابل قبول. یکی دوم آن روایت های اسرائیلی که در قرآن حدیث رد آمده باشد سلیزو او مردود. سوم آن روایت های اسرائیلی که نه تایید آمده باشد و نه هم رد آمده باشد، فلا نصدق ولا نکذب. بس توقف در حالت خود میمانی مرد، در حالت خود. اگر کس میگنی روایات اسرائیلی سی باید بیان نشود، کسی حق بیان شدن نداره. ببینید صحیح بخاری است. این صحیح البخاری است، جلد 4 صفحه 500. وبه قال حدثنا ابو عاصم الضحاك بن مخلد اخبرنا الاوزاعي وحدثنا حسان بن عطية عن ابي كبشة عن عبد الله بن عامر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية حدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج. حدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج. روایت بنی اسرائیل را بیان کردن مشکل نداره. مشکل خود مراتب را برایتان گفتم. و من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. صحیح البخاری. علی کی حدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج عمدة القاری کتما فتح الباری فیض الباری یا تشریح کردن این کلمه را. یہ تشریح کردن بسیار تشریحات داره. ایده جایش ای بعض مواد و دلائل ای جایش نیست که ایجا گفته شود. ای جایش نیست که ایجا گفته شود کل دلائل. خوب فقط در ایجا همیتا کفایت میکنند که ما دلائل زیاد داریم در این موضوع. 265 احادیث تفاسیر مفسرین را تایید میکنند که نکاح صورت گرفته، نکاحشان شده، الفاظ توبهشان ثابت است، توبه کرده، پشیمانی کرده، پشیمان شده، هیچ مشکل نداره. مخالفین یک روایت از تفسیر روح المعانی پیش میکنند که روح المعانی گفته که نکاح نشده. ببین تفسیر روح المعانی 2 جای، در جلد 7 گپ زده و در جلد 8. در جلد 8 میگه وقد ولد له من امرأة العزیز افراطیم و جد یوشع علیه السلام و میشا و رحمه زوجت ایوب علیه السلام. میگه ازی نکاح شده و اولادم دخالشان پیدا شده. این تفسیر روح المعانی است. در آخر یکی از فتاواهای عصر، فتاوای حقانیه، داخلی کتاب راکا فتاوای حقانیه. فتاوای حقانیه جامی سوال شده، این جواب میده. در جلد 2 صفحه 124
تحقیقی نکاح حضرت یوسف و زلیخا سوال میشه آیا در بین حضرت یوسف علیه السلام و زلیخا نکاح شده بود یا نه؟ جواب الجواب باسم ملهم الصواب. وقت حضرت یوسف علیه السلام نزد بادشاه مصر آمد، پس از صفایی با همسر عزیز مصر، بادشاه او را از حواس خود ساخت و پس از وفات عزیز مصر حضرت یوسف را به منصب او فائز شد و آن زنی که مفسرین نامش را زلیخا گفتند با یوسف علیه السلام نکاح کرد. چون که عزیز مصر عنین نامرد بود، از همین سبب زلیخا تا آن وقت باکره بود و زلیخا و یوسف علیه السلام 3 فرزند پیدا شدند که اسمایشان افرایم، میشا و رحمت است. فتاوی حقانیه هم را تایید میکنه در فتاوی عصر که نکاح اینها صورت گرفته، نکاحشان شده، اولادشان پیدا شده. به هر حال دیگه دلایل هم داریم، خود جایش باید مسلمانان مطمئن باشند که مسئله شرعی نیست که کدام مسئله شرعی به ربط داشته باشد، یک قدری ضروری باشد که باید قابل باس باشد و تحقیق شود و دیگه نه. یک مسئله تاریخ است، تاریخی را ثابت کرده، تاریخ به قائل است، مفسرین به نظر هستند که نکاح ازیا شده مشکل نداره. پس گفتن به یک زن فاحشه و بدرد گفتن این در حقشان بیادبی است، گستاخی است، سوء ادب است و فامیل یک پیامبر. از این باید بسیار احتیاط شد و در این مسئله بسیار بحث صورت نگیره. و من الله توفیق.